سلام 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 رفقا، حالتون چطوره؟ امیدوارم که تا این ساعت از روزتون فوق‌العاده گذشته باشه و اگر غیر از این بوده خدایی نکرده بلنشید یه شیشه آب بردارید، به خودتون و وزن بدنتون احتیاج داریم تا حالتون رو سر جاش بیاریم. بلنشین تمرین کنید، یه تمرین پر انرژی فول بادی با هم انجام بدیم تا تمام عضلات بدن رو توی این حرکات درگیر کنیم و کلی انرژی مثبت و خوب به بدنمون انتقال بدیم. یه نکته که خیلی از من سوال میکنید و دوست دارم که اینجا به صورت عمومی هم مطرحش کنم، شاید سوال خیلی از شماها باشه، این هست که از من میپرسید که چقدر ورزش کنیم، این کیلو کم میکنیم یا چیکار کنیم که فرمول بدنمون عوض شه، چارشونشیم، لاغرشیم یا چاقشیم. یعنی این سوال یه خورده کلن خود صورت مسئله مشکل داره. چرا ورزش رو به این چشم نگاه میکنید؟ مگر میشه شما یک روز از خواب بلند شید و تا شب غذا نخورید؟ یا مثلا مگر میشه شما کار نکنید و بتونید زندگیتون رو بگذرونید؟ ورزش رو به عنوان یک روتین در روزتون قرار بدین. حالا هر روز نمیخواید تمرین کنین، 3 روز، 4 روز، 5 روز بسته به هدف و آمادگی جسمانیتون، حتما ورزش رو به عنوان غذای روح و جسمتون قرار بدین. اون بدن قرار سالیان سال به شما خدمت کنه. پس برای اصلاح مشکلات پوستچرتون، اگر قامتتون خمیدگی داره، مشکل ضعف عضله دارین، اینا همه رو برطرف کنید تا کیفیت زندگیتون بهتر بشه، راحت‌تر و سالم‌تر باشین، برای کیفیت سیستم قلب و عروقتون، برای همه مواردی که به سلامتیتون مربوط میشه میسر میشه با ورزش کردن. پس لطف کنید و به ورزش به چشم این که فقط میخواین 3-4 کیلو کم کنید یا 2-3 کیلو اضافه کنید نگاه نکنید. با ما همراه باشید. این مسیر سلامتی مسیری نیست که شما 20 سال 25 سال بدون رژیم و ورزش چربی توی ناحیه مثلا شکم پهلوتون ذخیره کردین و بتونید 1 هفته 2 هفته اصلا 10 هفته از بینش ببرید. یه خورده صبور باشید، به بدنتون تایم بدید و بریم که شروع کنیم تمرین امروز رو با حرکات گرم کردنی که تمام بدنمون رو شروع کنه به گرم کردن. شروع میکنیم، یه قوس از ناحیه کمر میایم پایین و پا رو میبریم روی پنجه، همزمان دست رو هم همراه میکنیم، حالا یا به این صورت اگر که توانایی تمرکزش رو دارید، اگر نه فقط میتونید جلو بازو بزنی باهاش. خامیره روی پنجه و برمیگرده، اینجوری تمام عضلات پایین تنتون گرم میشه حسابی، ناحیه هیپ و کمرتون هم هست. و خب تو رو بزنید، دست رو از کنار بالا بیارید. پا رو کوتاه‌تر بذارید. میخواین دست رو از جلو جلو بازو بزنیم، یه کشش از بالا، یه اسکویز کمر انجام بدیم به سمت پایین و دوباره دست رو جمع کن. اگر نمیتونید تو بزنید و همزمان تمرکز کنید، فقط همین حرکت بالا تنه رو فعلا انجام بدید. اگه گرم کردن کمربند سرشانه، دست ها و زیر بغل، پرس که میکنید سرشونه رو گرم کنید، پایین که میکشید یه حالت اسکویز کنید برای قسمت زیر بغل کامل درگیر کنید. منظورم اینه که حرکت رو فقط سرسری و یه حالت اینجوری انجام ندید، کامل انقباض، یه فشار به بالا، یه اسکویز به پایین و دوباره تکرار کنید. و من از کنار باییم بیستم، اینو قبلا زدیم، باسن رو میبریم عقب، یه سلام ژاپنی میکنیم، دست رو میبریم پایین، یه زیر بغل، دوباره بلند میشیم، ولی تا
تمپو حرکت رو سریع‌تر انجام بدیم. باسن رو به عقب، تنت رو به سمت جلو هل نده. باسن رو که ببری عقب، خود به خود بالا تنت به سمت پایین میاد. فرقش هم اگه بخوایم بدونیم، ببینید من الان بالا تنم رو بردم پایین. ببینید فشار میفته روی کمرم، ولی وقتی باسن رو ببرید عقب، کمر صاف قوز ندارید و فشار روی پشت پا و فیله و کمر روی عضلات پشتی میده. و آخری پا رو از عرضشونه بازتر بذارید، یه اسکوات میشینی بلند میشیم، یه چرخش سرشونه. پا رو که باز میکنید، زانو میره سمت پنجه، زانو رو به سمت جلو یا به سمت خارج نبرید. میشه این بلند شو، یه چرخش کامل برعکسش رو انجام میدیم، از عقب به جلو. آخری پا رو از پشت به سمت بالا بیارید، به صورت که فکر کنید میخواید پاشنتون رو بزنید پشت پاتون، اما نمیخواد در اون حد زانوتون رو قفل کنید، فقط نزدیک کنید. یه قوس کوچولو به کمر بین راه. و از سمت جلو دست ها رو چرخش بدین، از قسمت سرشونه یه دایره کوچیک اما حسابی، یعنی حول محور یه دایره کوچولو دست رو بچرخونیم، بالا پایین نمیخوام بکنیم، قشنگ اون حالت دورانی رو رعایت. حسابی بدنتون گرم شده، بریم سراغ زنجیره اصلیمون و تمام. اگر دوست دارید بخورید، خود دستاتون رو آزاد کنید. اولین حرکت، حرکت واک‌آوت هست. میایم آروم پایین، میریم سمت جلو، یه چرخش از راست، یه چرخش از چپ، بلند میشین، دوباره میستید. آماده باشی. یک، دو، بریم پایین. سعی کنید زانوتون رو خم نکنید توی این حرکت. بچه هایی که تازه اومدن تو جمع ما، این میشه های پلانک. یه چرخش از طرف راست، یه چرخش از طرف چپ، آروم برگردید بالا. سعی کنید زانوتون رو خم نکنید. اگر تازه دارین حرکت رو امتحان میکنید، اشکالی نداره یه کوچولو خم کنی. حرکت رو کامل انجام بده، عجله نکن. و آخری پا
خب اسکواد میشینی بلند میشی، یک دو ادامه بده، حرکات به صورت زنجیره. تمرینای امروز توتال بادی و حوازیه، اصلا ما این اصلا وسط تمرین. دست رو بذار پشت گوش، بریم. محور آرنج، آرنج به سمت زانو، سه دو عوض کن. پنج چهار سه دو و یک، استراحت کوتاه، آب بخوری، دوباره همین زنجیره رو انجام میدیم. در طول تمام حرکات بچه که تواناییشو دارن، مخصوصا حرکت اسکوات، میتونی با دمبل، دو تا دمبل دستتون بگیری، بشینی بلند شید و نی درایو رو انجام بدید. آماده؟ بریم اکسیت بعدی. یک دو، زانو رو خم نکن، برو جلو. یک، یه چرخش از راست، یه چرخش از چپ، فشار رو کامل بنداز روی شونه و دستا. تمام عضلات بدن با این حرکت درگیر میشن حسابی، پس اصلا از دست نده تمرین امروزو. فکر کنم آخری شمارش از دستم در رفت وسط کار، ولی فکر میکنم ده تا شد. بیا بالا، اسکوات، نی درایو، وای نستا، باری کلا، براو به هر کسی که داره با همون تمرین میکنه. چهار تا، سه دو یک، دست پشت گوش، برو وای نستا، اصلا دو سه بشکون. پنج چهار سه دو و عوض کن. چهار سه دو و استراحت کنید. استراحت خیلی طولانی نیست، تنفس رو کنترل کن، از بینی، از دهن، موقعی که نفس میکشی ریه رو پر کن، میشه اینجوری اینجوری نفس نکش، به خاطر که باعث میشه که یه حالت سرگیجه و شاید حالت تهوع بگیری. آروم و با تمرکز. آب هم بخورید که بریم سراغ سه تا آخر از این زنجیره عالی. خب اگر آماده اید، که میدونم همه گی آماده اید، شروع کنیم سه تا آخر رو. پاها صاف، بچه هایی که مبتدیان یه کوچولو میتونی موقعی پایین رفتن زانو رو خم کنی، ولی اینجوری نه، یه کوچولو در حد اینکه بتونی دستتون رو به زمین برسونی، ولی اصلا زانو رو اینجوری به سمت جلو نیاری. یک دو بریم پایین.
بچه هایی که نمیتونن روتیشن یا چرخش رو انجام بدن ایرادی نداره، بیان تایم و برگردید بالا، نمیخواد روتیشن رو انجام بدید. برگرد بالا، نصف راه رفتیم از واکاوت با روتیشن، 5 تا دیگه مونده. 5 کم نیار اصلا. اوه تو قهرمانی. 3 2 و آخری بلافاصله میرم واسه اسکات با نی درایو. آماده؟ اسکوات. و آخری بریم برای آخرین حرکت از این زنجیره و آخرین تکرار. پنج چهار سه دو عوض کن. پنج چهار سه دو یک آب بخورید، استراحت کنید، عرقم خوش کنم، برمیگردیم. خب برگشتیم، بریم برای انجام حرکات بعدی. حرکت بعدی دست رو بذارید کنار گوشتون، اسکوات میشینیم، بلند میشیم و از کنار زانو رو بالا میاریم، سعی میکنیم دست و آرنج رو به زانو نزدیک کنیم. آماده ای؟ 1 2 اسکوات بلند شو. 1 توی حالت اسکوات خودت رو نگه دار، یه ضربه به سر پنجه ها میزنی و برمیگردی بالا. یه استراحت کوتاه به پاتون بدیم. بچه هایی که نمیتونن اسکوات رو هولد کنن میتونن ایر اسکوات معمولی بزنن، بشین پاشو ساده، نمیخواد هولد کنی، یا اگر میتونید هولد کنید اما دستتون رو نمیتونید بچرخونید، خیلی فشار میاد، میتونید قسمت کراس یا اون تاچ و تپش رو انجام ندید. خیلی خیلی تمرین عالی هست برای تقویت سیستم قلبی عروقی و کاهش توده چربی به مرور زمان. با ما همراه بشید. به هیچ عنوان این تمرینات رو بدون گرم کردن شروع نکنید، چون شدت تمرین بالاست، میتونه آسیب رسون باشه هم به مفاصلتون هم به سیستم قلب و عروقتون. بریم برای اجرای ست دوم. میشینید بلند میشید، از کنار حالت کرانچ رو انجام میدید. 1 2 حرکت رو در عین اینکه تمپوش رو حفظ میکنید با تمرکز و صحیح انجام بدید.
بچه هایی که نمیتونن اسکات هول رو انجام بدن، همین اسکات معمولی، بچه هایی که میتونن پایین فقط هولد کنن، بچه هایی که حرفه‌ای تر هستن، یه چرخش به سمت پنجه. و آخری استراحت کنید، آب بخورید. خیلی ممنونم از کامنت های عالیتون، ممنونم که اینقدر به برنامه فری فیت و تلویزیون دیدی تیوی لطف دارید. بریم که ست دوم رو انجام بدید. ست سوم ببخشید، ست آخر هست. آماده اید؟ دست از کنار گوش، یه اسکات، یه کراس از کنار، زانو رو سعی کنید با رنج نزدیک کنید تا جایی که میتونید، از پهلو بشکنید میان تنتون رو. چهار، سه، دو و یک، بشینید حالت اسکات هولد و یه تاچ برگردید وسط و دوباره سمت مخالف. استراحت کنید، آماده باشید برای شولدر تاپ. میریم توی حالت های پلانک و شولدر تاپ میکنیم. آب بخورید حتما. خب میریم توی حالت های پلانک. باسن رو یه کوچولو لگن رو به داخل بچرخونی، باسن رو منقبض کنید، شکم رو منقبض کنید و شولدر تاپ. دست رو زیر شونه قرار بدید، حرکت پایت رو میزنید، برمیگردید، کامل صاف شو به سمت پایین. تمام عضلاتتون با این حرکت درگیره، اینجوری انجام نده این حرکت رو، اصلا پشتت گرد نکن، پشت صاف، باسن رو ببر بالا و برگرد. خیلی خیلی امروز گرمه، امیدوارم که خونه شما هم همینقدر گرم باشه تا به اندازه من تعرق داشته باشید، سموم بدنتون دفع شه. خب خیلی استراحت نمی کنیم، میدونید که روزای حوازی استراحت نداریم. سریع آبتون رو بخورید، میخوام بریم ست دوم رو شروع کنیم. بچه های مبتدی لطفاً این تمرین ها رو نزنید، سعی کنید با یوتیوب روزایی که حوازی میزنیم تمرین کنید. اگه خیلی اصرار دارید اون روز تمرین کنید، بدنتون رو آسیب میرسونید. و کسایی که وزن خیلی بالایی دارن، بی ام آی بدنشون بالای 30 هست، برای سلامت مفاصلتون بهتره که روزای حوازی رو انجام ندید. خب بریم برای انجام ست دوم. دست زیر شونه است، باسن منقبض، شکم منقبض، با قدرت. پنج، چهار،
سه آماده برای پایک، دست زیر شونه، با سم به سمت بالا، با قدرت. سه دو آخریه. یه استراحت کوتاه ست سوم. چقدر واقعا لذت من از این که کوچولوها تو باهاتون ورزش کنم بر من ویدیو میفرستیم. واقعا یکی از زیباترین صحنه هایی بود که دیروز واقعا حال من رو خوب کرد. یک نفر یه کوچولو بسیار شیرین که حالا با اجازه خودشون شاید بعدا توی اینستاگرام شبکه پخشش کنیم، بلو پای خیلی بامزه و آویزون وایستاده بود و داشت حرکات شکم با من انجام میداد. واقعا کوچولو هایی که پای تلویزیونی، من خیلی دوستتون دارم و خیلی خوبه که ورزش میکنین. بریم ست سوم رو انجام بدیم. آماده، به سمت پایین، دستا زیر شونه، کامل ببینید روی پاتون یه حالتی داشته باشید که لط نخوره بدن، قائم قائم باشه بدن. بریم دو و یک، آماده برای پایک، برو بالا. کامل برگرد پایین، وسط رو بر نگرد. تا آخر با قدرت. دو یک، برگرد بالا. یه استراحت کوچولو. حرکت بعدی حرکت ریورس پلانک هست ولی با پای صاف نیست، حالت تیبل تاپ. پاتون رو نگه دارید، باسن رو به زمین نزدیک میکنیم، میاریم بالا. آب بخورم. البته آبی که من میخورم یکم گرمه با آبی که شما میخورین فرق. بریم، دست رو از پشت زیر شونه هاتون قرار بدید، انگشت ها به سمت باسن، پا رو یه خورده دورتر قرار بدید. به این صورت میشه، حالتی که پایینه میشه این، وقتی میاد بالا میشه این. تنه تو نمیخواد نگاه کنی، فقط تا جایی که میتونی سعی کن با تنه تو توی راستا قرار بدی، گردن اینجوری نباشه. و آخری همین رو بیا پایین، برو روی قسمت ساعد دستت قرار بگیر. یه پا چند اینچ از زمین فاصله داره، یه پا سویچ میشه به سمت سینه. ببین پامو نمیارم بالا، پا میارم به سمت سینه و نوک پنجه به سمت خارج اشاره میکنه وقتی میره بیرون. بچه در مورد تق و توق مفاصل خیلی میپرسید، میگه من این حرکت رو میزنم صدا میده. تا جایی که محققا تحقیق کردن صدای مفصلی که درد نداشته باشه
تا یه حدی نرماله، ولی اگر تق و توق بیش از اندازه است حتما به ارتوپد مراجعه کنید. این از تخصص من خارجه، چون زیر پستا خیلی میبینم کامنت سوالای این چنینی. و استراحت کنیم، آب بخوریم، دو سه دیگه مونده از این حرکت ویژه و فوق‌العاده. یعنی توی کل این حرکاتی که امروز زدی هیچ ماهیچه‌ای نبوده که حرکتی انجام نداده باشه، شده به صورت ایزومتریک، یعنی حالتی که عضله طولش تغییر نکنه. عضله های ما همه درگیر بوده، مثل همین حرکت بی نظیر که میخواییم الان ست دومش رو بزنیم، بریم تا ضربان قلبمون پایین نیومده. با سر پایین میاری بالا، صاف میکنی، پشت پا رو درگیر کن حسابی، به زمین نزدیک شو، اصلا میتونی با سر رو یه تاچ بزنی زمین برگردی اگه مطمئن نیستی که میرسی به زمین یا نه. و سری برو روی ساعت، فاصله بده پارو و به سمت سینه. استراحت. بریم سه تا آخر رو انجام بدیم، دست زیر شونه است پشت، باسن رو میاریم با بدن در یک راستا قرار میدیم، برمیگرد. و سری برو روی ساعت، پا از زمین فاصله داری یه کوچولو، بیا به سمت سینه، سویچ کن پا رو، تا اون پا نیومده بالا اون پا رو سویچ نمی کنی به سمت پایین. باری کلا فشار رو بنداز روی عضلات کور و شکمه. دو و یک. حرکت بعدی حرکت کرانچه، ولی کرانچی که توی اون فرقش اینه که کف پاها رو به هم میچسبونی. آماده ای؟ سرم رو این مر بذارم که حالت پام رو کامه ببینید. میایم به سمت پایین، دست ها صاف، یه کوچولو سرشون رو جدا میکنیم، برمیگردیم. پارو حالت عادی بذاری، سعی کنی دستا رو به سر زانو برسونی. پا
پاها رو صاف کنید، تک تک پا رو به سمت بالا میارید، سعی کنید کمرتون از ناحیه گودی کمر از زمین جدا نشه تا جایی که میتونید. بچه هایی که کمر درد دارن میتونن اینو با زانوی خم اینطوری انجام بدن، کامل شکمتون رو منقبض کنید، پشتتون رو به زمین بچسبونید، یا میتونید اگر که احساس درد کردید دستا رو اینجوری کنار بدن قرار بدید و بعد انجام بدید. دست رو در واقع به عنوان یه پشتوانه توی گودی کمر، مخصوصا بچه‌ای که گودی کمر شدید دارن، دست رو بذارید تا فشار از روی مهره های کمر برداشته بشه. پا رو عوض کنید، کمر رو کامل به زمین فشار بدید، شکم رو منقبض کنید، یه استراحت بکنیم، بریم برای ست دوم. یه زنجیره عالی برای عضلات میانتنه، عضلات بالایی، وسطی و پایینی رو توی سه حرکت متفاوت درگیر میکنی و هر کدوم رو تعداد 15 تا انجام میدی. بچه‌هایی که پرتاب پا رو حتی میتونی جفت با هم انجام بدین، پا رو که میاریم به سمت بالا دوتایی رو با هم انجام بدید، خب یه خورده فشار بیشتر میشه اگر میخواییم بیشتر فشار بیاری. یا میتونید وزنه یا پا ببندید که پیشنهاد نمیدم، مگر اینکه درصد چربی پایینی دارید و میخواین عضلات شکمتون رو برآمده کنید و بزرگتر کنید، چون هر چقدر عضلات شکم بزرگتر بشه شکم برآمده تر به نظر میرسه. پس اگر درصد چربی بالایی داری سعی کنید حرکات رو روی تعداد مانور بدین نه روی وزنه. بریم برای انجام ست بعد. پاها رو به این صورت، کف پا رو به هم بچسبونید و با دست صاف به سمت بالا میای. آماده؟ پا رو عادی بذارید، دست به سمت نوک سر زانوها میره، فاصله گردن رو رعایت کنید، سقف رو نگاه کنید و فشار روی گردنتون اندازید. ده، این فاصله، سه، دو، یک. پا رو کنار تن صاف کنید. برای بچه های گودی کمر توضیح دادم، کمر رو کامل به زمین بچسبون تا جایی که میتونی پشتت رو فشار بده به زمین محکم. پنج، چهار، سه، دو، آخری. پا رو عوض کن، کامل پشت رو به چسبون. تکرار میکنم که توی ذهنتون بمونه. پنج، چهار، سه، یک. یه استراحت کوتاه دیگه. شما وقتی که تمام این حرکات رو بزنید، به جز حرکت قبلی که اون هم حرکت میانتنه و کور محسوب میشد، یه جورایی تقریبا 3 تا 90 تا حرکت شکم زدید. برای عزیزانی که میان شکم نمیزنیم، از این به بعد میخوام حرکات شکم رو با تعدادش اعلام کنم بهتون. ست آخر. بچه این حرکات رو با وزنه هم گفتم که میشه بزنید، مثلا برای یک کرانچ ها یه دمبل رو
بگیرید دستتون، با دمبل بیاین بالا، با صفحه، با کتاب، و برای پرتاب پا هم میتونید وزنه بذارید به پاتون. کف پا رو بچسبونید به هم و به سمت بالا و یک کم جلو. نورمال پاتون رو بذارید به سمت زانو میای. پنج، چهار، سه، دو و پاساف به سمت بالا، شکم رو منقبض، کمر رو به زمین فشار بده. پنج، چهار، سه، دو و عوض کن. هشتای آخر، چهار، باریکلا، دو، یک. خب بلند شد که میخوایم سرد کنیم بعد از این تمرین عالیه. حوازی همراه با حرکات شکم پهلویی که زدیم، حسابی امروز عضلات میان تنمون رو تمرین دادیم و تقویت کردیم. دست ها رو به بالا بکشید، که حسابی وقتی حوازی میزنم انرژیم چند برابر میشه آخر تمرین. امیدوارم که شما هم همین حس رو داشته باشید. به خاطر هورمونایی که ترشح میشه آدم حس پر انرژی بودن و خوبی خواهد داشت. برید به سمت چپ یا راست، فرقی نمیکنه، بکشید کامه، پا رو ببرید روی پنجه، آروم برگردید به مرکز و سمت رو عوض کنید. آروم میایم بالا به سمت جلو، باسن رو بدید عقب، کامل پشت پا رو بکشید، زیر بغلتون رو بکشید، همین رو بیایم به سمت پایین. دست رو اگه میتونی برسون به زمین نگه دار، دست رو از حالت قلاب خارج کن، کف دست رو اگه میتونی یا نوک پنجه رو رو زمین نگه دار. میشینیم آروم، پاها رو باز کنید، برگرد بالا یک بار دیگه، برگرد بالا یه خورده، بیا جلو، آروم زانوها رو جمع کن، یه کوچولو پا رو زانو رو بشکون، سرد کن پشت پا تو، کش بیا. آروم برگرد بالا، مچ پا رو بگیر، نگه دار، زیر بغل رو بکش. دستا رو به کنار باز کن، همین تیر رو بچرخون به عقب. اگر نگه دار، یه فشار به راست، یه دونه بچه، همینو میریم راست یا چپ. اگه اول رفتیم چپ، به راست دوبار. یه فشار به راست، فکر کنیم واقعا یه سیده داریم هول میدیم. برگرد
دست از کنار بدن میره بالا، تنه میاد به سمت جلو. آماده ای؟ همینو ببر بالا و عقب. عضلات راست شکمت رو کش بیار، برگرد پایین. و آخری، آفرین به شما، براو، واقعا که با ما تمرین کردین. من که از اومدم به خونه تک تکتون لذت میبرم. کوچولوهای نازنینتون رو ببوسید که اینقدر به من لطف دارن و اینقدر برای من پیام صوتی میذارن توی اینستاگرام، خیلی دوستشون دارم. من عاشق بچه هم، تمام کوچولوهای تو خونه، از همینجا روتون رو میبوسم و امیدوارم که روز خیلی خوب و شب عالی در پیش داشته باشین. دوستتون دارم، من میبوسمتون.